سلام، امیدوارم حالتون خوب خوب باشه و به کلاس درس خوش اومدید. امروز میخوام یک تمرین کتاب درسی رو خیلی سریع با هم دیگه حل بکنیم. تمرین خیلی ساده ای، اما من احساس کردم که خوبه که یک بار با هم اینو حل کرده باشیم. تمرین هم اینه که میگه من یک همچین شکلی دارم که سه تا مقاومت به این شکل به هم دیگه موازی شدن. اینو من نباید میگفتم، خودتون باید تشخیص میدادید که اینها موازی هن، اما من مطمئنم که شما اینو دیگه خیلی راحت میتونید تشخیص بدین. و یک جریان آی اینجا هست و این مقاومت هست 12، این مقاومت هست 4 و این مقاومت هست 3. و سوال میگه توان مصرفی در مقاومت 12 اوهمی، در مقاومت 12 اوهمی برابر با 3 وات هست. سوالی که از ما پرسیده جریان مقاومت ها و جریان کل هست. خب این جریان تک تک مقاومت ها و این جریان کل مدار. اولین چیزی که شما باید توجه بکنید اینه که اول ممکن است خودتون بپرسید که خب این چه مداری الان که هست اینجا که رو هوا، اصلا این مدار که نمیتونه شکل بگیره. اما شما باید منتظر باشید که خیلی از این شکل ها رو در سوال های مختلف و جاهای مختلف ببینید. و منظور از یک چنین شکلی نیست که اینجا همه چی تموم میشه. منظور اینه که اینجا یک چیزهایی هست که برای ما مهم نیست چیه، و چیزی که برای ما مهمه اینه که یک جریان آی از این نقطه وارد میشه و از این نقطه خارج میشه و ما میتونیم این قسمت مدار رو مستقل از هر قسمت دیگه مدار تحلیل بکنیم. خب خیلی هم خوب، حالا بریم ببینیم که چه اطلاعاتی به ما داده شده و ما چه اطلاعاتی رو می‌خوایم به دست بیاریم. به ما گفته توان مصرفی در مقاومت 12 اوهمی 3 واته. خب فرمول توان مصرفی در مقاومت پی چی بود؟ شما من بگید بود آر آی به توان 2. آفرین. به من گفته که آر آی 2 هست 3. آر منم که هست 12، بنابراین آی به توان 2، یعنی این آی منظور ما این آی بالایی ها، آی 1، اینم آی 2، اینم آی 3 اسم گذاری میکنید. یعنی همیشه اول قضیه شما باید اسم جریان ها رو مشخص کنید. من یادم رفت اولش. خب بنابراین آر ضرب در آی 1 به توان 2 میشه 3، به ما گفته 3 وات. بنابراین آی 1 به توان 2 میشه 3/12، یعنی 1/4، و بنابراین آی1 من میشه 1/2. خب یعنی جریانی که از این شاخه میگذره هست 0.5 آمپر. حالا من میخوام جریانی که از این دو شاخه میگذره رو حساب بکنم. چجوری میتونم این کار رو بکنم؟ برای محاسبه این جریان نیاز به اختلاف پتانسیل دو سرشون دارم. چجوری میتونم اختلاف پتانسیل رو به دست بیارم؟ آفرین، من مطمئنم شما همه میدونید که اختلاف پتانسیل این دو سر با دو سر این مقاومت برابر هست و اختلاف پتانسیل دو سر این مقاومت خیلی راحت برابر با آر آی هست طبق قانون اوهم، که این میشه 12 ضرب در نیم، یعنی 6 ولت. بنابراین اختلاف پتانسیل دو سر این دو مقاومت هم دقیقاً 6 ولته و خیلی راحت با استفاده از قانون اوهم من میتونم بگم که آی 2 برابر هست با 6 ولت تقسیم بر 4 اوهم، یعنی 3/2 آمپر، 1.5 آمپر، و آی 3 برابر هست با 6 ولت تقسیم بر 3 اوم، یعنی 2 آمپر. و آی 2 آی 3 رو به دست بیارم و باز میدونم من طبق همون روشی که از خیابون‌ها و یا شیر آب یادمون هست، وقتی این آی داره اینجا وارد میشه میاد و اینجا به 3 قسمت تقسیم میشه، اما مجموع این ستا دقیقا با این آی برابر هست. یعنی ماشین هایی که دارن میرن ستی که میشن و مجموع تعداد اونها شاری که ماشین ها دارن در این سه شاخه مجموعش برابر با شار ماشین ها در این شاخه اصلی هست. بنابراین آی کل مدار میشه آی 1 به علاوه آی 2 به علاوه آی 3، یعنی 0.5 به علاوه 1.5 به علاوه 2 آمپر که این مساوی میشه با 4 آمپر. یعنی ما جریان شاخه اصلی مدار رو هم حساب کردیم. خب خیلی هم خوب، دو تا قانون خیلی مهم در مدارها هست که من هنوز بهتون نگفتم اما استفاده کردم. یه قانون اینه که این
آی من، یعنی در هر نقطه ای مجموع جریانی که میاد برابر با مجموع جریانی که ازش خارج میشه. دقیقا همین قانونی که اینجا استفاده کردیم، یعنی جریانی که اینجا وارد میشه برابر مجموع این ستاست. و یک قانون دیگه که من اونها رو در جلسه بعد بهتون درس میدم تا دیگه بتونیم پیچیده ترین مدارها رو هم خیلی راحت با هم دیگه حل بکنیم. در کلاس درس بعد میبینمتون. خداحافظ.